خاطرات ترسناک شما پارت 1. از اون جایی که بیشتر شما دوست داشتین خاطرات ترسناک تعریف کنم اومدم ویدیو بسازم. تمامی خاطرات ایرانی ها هست. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. سلام، من پسرم 14 سالمه. قضیه از اون جایی شروع شد که من از مدرسه اومدم خونه، ناهار خوردم و خوابیدم. خواب دیدم روی یه برج بلندم، یه شیئی که کلن سیاه بود، بدنش مثل بدن انسان بوده ولی کلن سیاه بود. بهم گفت بپر. بهش گفتم معلومه که این خوابه، ولی اون مرده بهم گفت این خواب نیست. ولی اون به سمت من حمله کرد. از صورتش که هیچی معلوم نبود، دندونش مثل دندونای انسان بود. منو گاز گرفت. بعد موقعی که داشت گازم میگرفت پرتم کرد پایین. وقتی خوردم زمین، به جای اینکه به دور و بر نگاه کنم یه درد سنگینی داشتم. اینور و اونور رو نگاه کردم، خیابون پر خون بود، خون من و چند تیکه گوشت روی زمین بود. فکر کنم تیکه های از مغزم بود. بعدش همون آدمی که منو پرت کرده بود زمین خیلی عادی اومد بالا سرم گفت بیدار شو. یهو از خواب پریدم. حتی یه دقیقه هم نشده بود که خوابم برده بود. دستمو نگاه کردم دیدم زخمیه، شبیه جای دندون بود. کلا خواب و بیخیال شدم. رفتم سریال مورد علاقه‌ام نگاه کنم. خلاصه که رفتم روی مبل نشستم و داشتم تلویزیون نگاه میکردم. موقعی که داشتم تلویزیون نگاه میکردم یه احساسی داشتم انگار یکی دستشو گذاشته رو شونم. ولی تو خونه که تنها بودم، هیچکی نبود که. پشتم هم دیوار بود، امکان نداشت اصلا کسی تو خونه من باشه من نفهمم. تلویزیون همینجور داشت ادامه میداد. پا شدم رفتم به خودم یکم خوراکی بیارم اینا. وقتی برگشتم دیدم تلویزیون مکس شده، متوقف شده فیلمه بدون هیچ دلیلی. کنترل روی میز بود ولی خب من که استوبو نزده بودم. برگشتم خونه رو گشتم، کسی نبود و نبایدم میشد چون تو خونه تنها بودم. کلا سریالا بیخیال شدم. رفتم با گوشیم ور برم. تو تلگرام که داشتم میچرخیدم خسته شدم، گوشی گذاشتم زمین. 5 دقیقه گذشت، اومدم دیدم تو پیام های ذخیره که هست، تو پیام های ذخیره اومده من دارم نگات میکنم. اصلا امکان نداشت که یکی به پیام های ذخیره من پیام داده باشه، اصلا امکان پذیر نیست. نمیدونم چه اتفاقی افتاد اون شب، ولی هر شب که خواب میبینم خواب اون یارو رو میبینم. توی خوابم همیشه از دور داره به هم نگاه میکنه. صورتش تاریکه ولی زاویه صورتش یه جوریه که معلومه داره منو نگاه میکنه. خب دوستان، این بود از داستان اولمون. نمیدونم چی نظر بدم. فکر میکنم یه اشاره‌ای هست در مورد این آقا که داره تو خواباش نگاه میکنه. 90% خوابا بی دلیل نیست. بریم خاطره بعدی. سلام دوستان، من 16 سالمه. ماجرایی که میخوام بهتون تعریف کنم 1 ماه پیش اتفاق افتاد. ما تو روستا زندگی میکنیم. من خیلی دوست دارم یه جن رو از نزدیک ببینم. از بچگیم آرزوم بود که یه جن رو از روبروی خودم ببینم، از نزدیک ببینم و هیچ ترسی هم نداشتم. خیلی توی اینترنت سرچ کردم، خیلی کتاب خوندم که یه دونه جن احضار کنم که ببینمش. خیلی روی این کار علاقه داشتم ولی هر بار که تلاش میکردم ناموفق بود. یه شب طبق معمول که داشتم احضار روح میکردم، ساعت 3 نصف شب بود. یکی در زد. ساعت رو نگاه کردم دیدم 3 نصف شبه. 3 نصف شب کی میخواد در ما رو بزن؟ کی میخواد بیاد خونه ما؟ اون شب باد شدیدی میورزید. رفتم توی انباره خونمون یه شمشیرک کوچولو برداشتم، چون بابام جوشکار بود خیلی توی انباره از این چیزا داشتیم. تا دستمو بردم که درو باز کنم صدای ناله یه مردی بود. خیلی شوکه شدم. به خودم گفتم درو باز کنم باز نکنم. آخرش دلو زدم به دریا، درو باز کردم ولی هیچ کس نبود. صدای ناله هم قطع شد تا من درو بازش کردم. تا درو بستم میخواستم برگردم، صدای ناله بازم شروع شد. بازم برگشتم بازش کردم درو ولی بازم هیچ کس نبود. رفتم توی کوچمون. به خاطر اینکه باد محکم میورزید درو محکم
هم کوبید و بسته شد. اونجا خشمگین شدم، میخواستم برگردم که دوباره صدای ناله شروع شد. دلو زدم به دریا و رفتم دنبال صدا. چون ما توی روستا زندگی میکنیم، خونه ما آخرین ته روستا هست. صدا از کنار یه درخت بزرگی داشت میومد. تا رو ما برگردوندم به درخته، تموم بدنم یخ زد، خشکم زد. چیز خیلی بلند وایساده بود کنار درخته، داشت به من نگاه میکرد. از ترسش حتی نتونستم برگردم پشتم رو نگاه کنم و پدرم رو صدا کنم. از شانس من پدرم افتاده بود دنبال من و از پشت سرم منو صدا کرد. تا رومو برگردوندم به پدرم، دیدم پدرم داره میگه بیا اینجا. خیلی ترسیده بودم، خشکم زده بود، میخواستم یه جوری به پدرم بفهمونم که یکی اینجاست داره منو نگاه میکنه، ولی اصلا جرأتشو نداشتم حرکت کنم. اون روبرون بود، جرأتشو نداشتم یه بار دیگه نگاش کنم. با دست نشون دادم که بابا یکی اونجاست. وقتی برگردوندم روما، اصلا هیچ چیزی اونجا نبود. برگشتم خونه و تا صبح اصلا نخوابیدم. صبح که به خودم اومدم، دیدم با اون دستی که به طرف اون شی اشاره میکردم یه گاز گرفتگی خیلی بزرگ هست و هنوزم از این قضیه که 1 ماه گذشته رد اون دندونان روی دستم هنوز هست و به خودم گفتم دیگه هیچ وقت سراغ اینجور چیزا نمیرم. داستان جالبی بود. دوستان نظر شما چیه؟ نظر من که بخواین واقعا به نصیحت‌های این پسر گوش بدید. اصلا ارزششو نداره سراغ اینجور چیزا برید. و بازم نظرسنجی میذارم که اگه دوست داشته باشین بازم ویدیوهای خاطرات ترسناک بذارم. شما هم اگه خاطرات ترسناک دارید میتونید توی کانال من ارسال کنید. اگه خاطره شما مناسب بود توی ویدیو قرار میدم. لایک یادتون نره. خداحافظ.